چطور میای میگی ما حضرت زهرا رو دوست داریم، ما او را سیدت و نساء اهل الجنه میدانیم، بعد دنبال عمر ابن الخطاب هم میدویم؟ حدیث ثقلین رو که خیلی از علمای عامه قائل به تواترشن، سندش را صحیح میدانن. خب یعنی چی که پیغمبر میفرماد انی تارکون فیکم الثقلین کتاب الله و عترتی، بعد دو انگشت سبابه خود را این گونه قرار میدهد، میفرماید این گونه همراه همن و با همن حتی یرد علی الحوض، تا کنار حوض کوثر بر من وارد شوند. پیغمبر انگشت وسطا و انگشت سبابه اش را این گونه قرار میدهد، میفرماید این گونه نگفتم که یکی جلوتر یکی عقبتر باشد، این گونه دو انگشت سبابش رو گرفت، فرمود این گونه قرآن و اهل بیت همراه همن و با همن و هر یک از دیگری خبر میدهند حتی یرد علی الحوض. و کسی که به این دو متمسک باشد گمراه نمی شود. بینی و بین الله شیعیان اثنا عشری به حدیث ثقلین که شما هم نقل کرده اید، سندش را هم صحیح شمرده اید، اونا به این حدیث عمل کردن یا شما؟ طبق نقل بخاری و مسلم غاضبة لهما حضرت زهرا از دنیا رفت، به امیرالمومنین سفارش کرد من راضی نیستم اینا کنار جنازه من حاضر شوند، بر بدن من نماز بخوانند و کنار قبر من بیان. نه ابوبکر نه عمر. این همه بغض و کینه داشت حضرت زهرا نسبت به اینها که وقتی ابوبکر و عمر رفتن به عیادت حضرت زهرا و حضرت زهرا اون حدیث رو تلاوت کرد که پیغمبر فرموده فاطمه تو بضعة منی من آذاها کمن آذانی، ابوبکر شروع کرد اشک تمساح ریختن، گفت عقیلونی عقیلونی فلستو بخیرکم و علی فیکم، بیاید این بیعتی که با من کردید پس بگیرید، تا علی در میان شما هست من بهترین شما نیستم. شما شبا میرید، این تعبیر اونا، شما شبا میرید کنار زناتون میخوابید حال میکنید، منو گرفتار این ریاست و حکومت کردید، بیاید پس بگیرید ببرید. بعد های های شروع کرد گریه کردن که عمر به اون نهیب زد، گفت خاک بر سر تو، توی پیر خرفتی که از نهیب یک زنی به گریه میای. این همون جسارتی که به خاتم الانبیا کرد که گفت دعوه ان الرجل لیهجر. اینجا بهانت از زهرا کرد، فاطمه یک زن است یا سیدت نساء اهل الجنه است. بعد توی شیخ گرگیج چطور میای میگی ما حضرت زهرا رو دوست داریم، ما او را سیدت و نساء اهل الجنه میدانیم، بعد دنبال عمر ابن الخطاب هم میدوی، او را مثل یک بت میپرستید و از پیغمبر او را مقدستر میدانید. شما چه ایمانی به رسول خدا دارید؟ چه پیروی از سنت رسول خدا؟ شیعیان اهل سنتن، نه شما. شیعه است که به تمام سنت‌های پیغمبر عمل می‌کند. که از سنت‌های پیغمبر فاطمه دوستی است، که از سنت‌های پیغمبر معرفت به حضرت زهراست. پیغمبر اکرم وقتی دخترش فاطمه بر او وارد میشد تمام قد سنی نوشته، خواستید آدرس میدم بهتون، تمام قد در برابر دخترش میستاد و به سمت فاطمه حرکت میکرد و وقتی به فاطمه میرسید خم میشد دست فاطمه را میبوسید. کدوم پدر این معامله را با دخترش میکند؟ نوعا دختر خم میشود دست پدر را میبوسد. این فعل از پیغمبری که و ما ینطق عن الهوی ان هو الا وحی یوحی، از پیغمبری که کارش به امر خداست، ذره خبط و خطا در فعل و در گفتار او نیست، چه معنایی را دارد؟ و بعد هم دخترش فاطمه را در آغوش میگرفت میبوسید، میگفت فداها ابوها، پدرش به فدای او با.
ابوها پدرش به فدای او. و گاهی از او تعبیر به ابیها میکرد، تو مادر پدری، برا پدر مادری کردی. كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى